توی اغلب لغتنامه‌ها عشق به عنوان یه علاقه شدید قلبی معنی میشه. بره خود چیزه دبستان بودم بچه‌ش. من مسائل جنسی میدونستم چی اون موقع. غرور خوبی که این میاد بقیه به من توجه میکنن. چون همیشه دماغشو با پشت آستینش پاک میکرد. من اولویتم خیابون بود. دهه 70-80 اگه مخالفید میتونید کامنت بذارید. یعنی تو معتقدی که عشق تو کل زندگی آدم فقط یک باره؟ من تا حدی مخالفم باهات. چیزی که به طرف مقابل داری میتونه سکسی باشه. عشق یک بار اتفاق نمیفته. ما اون آتشه رو داشتیم، اون انتظاره بود توی عشق ما. یه دختری جوری زد شونه من، گفت الان چیکار باید بکنم اصلا؟ برم نرم چی بپوشم چی بگم چیش بود. اصلا تو اون موقع دوست دختر داشتی انگاری معتاد بودی. مزاحم تلفنی یعنی اینکه یکی تو اون خونه داره یه کاری میکنه. حالا همه پسرا خودشون نرا به در بودن. پرینت تلفن رو برم بگیرم. یه هفته بعد کاتمون یهو شنیدم که تو سپیدرود غرق شده. نه نویسنده‌ای هست به نام آلن دوباتن. همه چی داره میره به سمت فنا و عشق میخواد بره به سمت فنا. ما داریم مقابل طبیعت وای میسیم. عشق ذاتش درد و رنج. کتاب پاول دولفین بود. آلن دوباتن. هر وقت عشق شما را صدا زد به سوی او بشتابید. مصطفی رحمان دوست میگه که داریوش گوش نمی‌کردی. من دهن دخترای دیگر رو سرویس میکنم. واسه یه آهنگ سندی بود این بار اگه خدا کنه تنها آهنگ غمگین سندی بود. دوران میتونم بگم اولین نفریه که توی شکست عشقیش آهنگ سندی گذاشته. خودمو تو گل میپلکونم. این چه کاری بود میکردی؟ من معمولا چیز شده بودم ورشکست شده بودم تقاضای مالی داشتم. بعد ماشینم یه وقتی ماشینم نداشتم گفتم که من یه تصادف کردم. از همینجا بده اعلام میکنم دهنت سرویس. پس سریع هم تولدم میشد. من ستون خیانت بودم. واقعا؟ آره. ما رو میخوام داره. کار ما رو میخوام به خیلی بدآموزی داره پادکستم. یک بار خیانت کردم. یک بار نه من خیانت نکردم واقعا. خفه شو. نه واقعا. نه خیلی رامین الان عشق رو ترجیح میدی یا شوگر مامی رو؟ خفن ترین فیلم عاشقانه که دیدی چی بود؟ هشدار برای کودکان. استروژن، تستوسترون، دوپامین، اکسیتوسین. چرا آدم طرف مقابلمون یا پارتنرمون مثل روزای اول نیست؟ من بعد 8 سال بعد 8 سال خیلی هنوز دوست دارم. این داستانش چیه؟ خب من همین رو می‌خواستم بپرسم. به نظر دیفینهیدرامین تو تولید داره میشه یا تستوسترون؟ من اینو می‌خواستم. همیشه میگن عشق مراقبت میخواد. به نظر احترامه که عشق رو حفظ میکنه. خیلی کم پیش میاد ما بیرون بخوایم طولانی مدت همدیگر رو ببوسیم. میشه یه نسخه‌ای برای هر مدل آدم پیچی؟ برای بهتر شدن رابطه‌شون نمیتونن برن تراپیست. تو بحران میتونه تراپیست کمک کنه ولی تو بهتر شدن رابطه نمیتونه کمک کنه. ولی من قبول تو ندارم. بگو. تو اگه به یه مشکلی خدای نکرده توی رابطه بخوری با هیچ کسی مشورت نمی‌کنی؟ هیچ کسی نمیتونه کمکم کنه. نه. ببین نه بزرگتره همون تراپیست الان. تو عمقی نه. تحمل کردن. نه. درست نشده. نه واقعا. چون الگوهای رابطه بسیاری رو خونده و دیده. سلام، به اولین اپیزود از پادکست ساید افکت خوش اومدید. من سارا هستم، همراه فرباد و رامین اینجا هستیم تا در مورد مسائلی که ذهنمون رو درگیر میکنه و یک کوچولو ما رو به چالش میکشه باهاتون صحبت کنیم. نه مشاوریم، نه روانشناسیم و نه روانپزشک. صرفاً در مورد چیزایی که تجربه کردیم باهاتون صحبت میکنیم. خب بچه‌ها توی اغلب لغتنامه‌ها عشق به عنوان یه علاقه شدید قلبی معنی میشه که طی اون علاقه شدید قلبی انگار فرد به یه کسی یا به یه چیزی دلواپس نگرانشه که میتونه همراه با یه خورده اضطرابم باشه. فکر کنم فهمیدید که میخوایم در مورد عشق، شکست عشقی و کلاً مسائل مربوط به عشق حرف بزنیم.
قشنگه. اولین بار کی عاشق شدی؟ همین اول کار یهو سوال چالشی پرسیدی. خیلی بازجویی اومدم اصلا. آره. این شکلی بپرسیم اولین بار که به درک عشق رسیدی چند سالت بود و اینکه امروز از این زاویه بهش نگاه میکنی آیا واقعا عشق بوده یا نه؟ اولین بار که احساس کردی یکی رو با یه جنس دیگه دوست داری که بقیه رو اون شکلی دوست نداری؟ پیش اومده. آره قطعا. فکر کنم مثلا 18-19 سالم بود که احساس میکردم مثلا یه آدمی رو باهاش آشنا شدم که یه جور دیگه است دیگه، میدونی اون حسه رو میفهمی. اون موقع بوده. الان اگه بهش نگاه بکنم چی میشه مثلا؟ چه حسی داری؟ نظرم چه نظری داری راجع به نظرم یه سخته، یه چیز مثلا یه تجربه ای بوده، یه حس بامزه، اینجوری میگم، یه حس بامزه. یه خود دیر شروع خیلی همون دیر عاشق شده. دیر؟ آره 19 سالگی. من سوم راهنمایی. نه بابا به خدا. آره سوم راهنمایی. بعد یه دختره بود تو کوچه‌مون. ما اون موقع نه هم نسل ما هم معمولا توی کوچه خیابون. من اون عشق بچگی ها رو فاکتور گرفتم نه اولین نه دیگه. آره اصلا اینکه فهمیدی یه جنس مخالف چیه یعنی اصلا نفهمیدی چیه ها، مثلا همین قدری که جذاب بود. آره یه خودی یه دختری برات جذابه. چرا خود چیزه دبستان بودم بچه‌ش. نه حالا شد. آره دبستان بودم، همسایه‌مون بود. با هم بازی میکردیم. مثلا فربودم درست میگه، همش تو کوچه بودیم با هم بازی میکردیم بچه‌ها دیگه. همسایه‌مون بود، اسمش هم اگه فکر کنم شاید یادم بیاد، الان اجازه ندارم. ولی چون همش با هم بودیم و با هم بچه‌ها بازی میکردیم، اونو یه جور دیگه ای بهش یه حسی داشتم. اون باحال بود. فکر کنم پنجم یا اول راهنمایی بودم. برای من چیز بود. برای ما دوچرخه سواری میکردیم. همه دوچرخه داشتن، دخترم دوچرخه داشت. بعد تمام بعد خوشگل بود دختره. تمام پسرای کوچه‌ن دنبال این بودن که می‌خواستن مخمون رو بزنن. ما از نظر جغرافیایی یه جایی بودیم تو کوچه که خونه روبرون بغلیش خونه اینا بود. دست بالا رو داشتیم. دست بالا رو داشتم. یعنی بچه‌ها سعی می‌کردن همیشه دم خونه من بازی کنن که اونو ببینن، دختره نزدیک باشن. بعد دختره حالا یه تایمی خونه ما این رفت آمد می‌کرد و مثلا با خواهرم دوست بود و اینا. این خیلی میومد میرفت. ما بچه بودیم، اون بچه بود، نمیدونم خواهرم بچه بود. میومدن میرفتن. من اصلا یه لولی تو کوچه داشتم به خاطر ارتباط نزدیک با این. بعدن نه مسائل جنسی میدونستم چی اون موقع، نه میدونستم اصلا، ولی یه حس غرور خوبی که این میاد بقیه به من توجه میکنن اصلا از اینجا شروع شد. فکر میکنم دوم راهنمایی بودم. بعد هم نسل ما خیلی دیر آخه به این بلوغ رسیدن. آره قبول دارم. نه برعکس خب بچه‌های الان. پسرها خیلی فرق داره. من اولین بار مهد کودک میرفتیم. بعد یه پسری بودش که هیچکی باش بازی نمیکرد، اصلا خیلی تمیز نبودش و اینا، چون همیشه دماغشو با پشت آستینش پاک میکرد، هیچکی بهش نزدیک نمیشد. دماغو بود. من اون موقع نمیدونم رو حساب اینکه ناراحت میشدم هیچکی باش بازی نمیکنه، من یه توجه ویژه‌ای بهش داشتم، من باش بازی میکردم. تا اینکه رفتیم دبستان، مدرسه‌مون پسرونه دخترونه بود، ولی شیفت صبح و بعد از ظهر بودیم. مثلا ما صبحی بودیم، اونا بعد از ظهر بودن. توی مدرسه. آره. ما داشتیم تعطیل می‌شدیم، اونا جلو در وایساده بودن که ما بریم بیرون، اونا بیان تو. بعد من هیچ وقت ندیده بودمش. یادم کلاس پنجم بود دیگه، سلس آخر، اون موقع سلس بود، ترم نبود، سلس آخر بود. داشتیم میرفتیم، یهو من اینو جلوی همه پسرا جلو اون در دیدم. گفتم این مثلا فلانیه. بعد اونم منو یه نگاه کرد، ولی حس کردم که نشناخته منو. اونجا اولین جرقه خوردش که چقدر خوشحال شدم، چه حس خوبی داشت اینو دوباره دیدم. و اینکه من 3 سال بهش فکر کردم، دیگه ندیدمش تو اون 3 سال بهش فکر کردم. و اینکه یهو توی مدرسه من با دختر عمش هم کلاسی بودم
آلبومامون رو می‌بردیم مدرسه، عکسامون رو به هم نشون میدادیم. توی آلبوم بچگی من که عکس مهد کودکمون بود، یهو تا دیدش گفت این پسر دایی منه. گفتم واقعا آره. ببین همین باعث شدش که مثلا خب ما اون موقع من اولین بار با یه پسر، حالا تلفنی بود دیگه، اون موقع صحبت کردم، همسن نبودیم، سوم راهنمایی بودیم جفتمون، و اینکه احساس کردم آره یکی رو با یه جنس متفاوت تر واقعا دوست دارم، بهش فکر میکنم، قلبم گرم میشه، تپش قلب میگیرم. مثلا اولین بار منم همون سوم راهنمایی بودم، ولی اون احساس اولیه رو نمیدونم بگم تو مهد کودک داشتم یا تو اون کلاس 5 داشتم، ولی این احساس محبت رو به اون شخص انگار از بچگی داشتم. نمیدونم. این از این. کامنتی که داشتم اول این که خیلی زود بود تو مهد کودک. من اصلا مهد کودک هیچ ذهنیتی نداشتم نسبت به هیچ جنس مخالف. ببین شاید همون مثلا احساس میکردی، نمیدونم، شایدم توی مهد کودک اون احساس ناراحتیه بودش که هیچکی باش بازی ما تو مهد کودک همش حس بازی رو داشتیم دیگه، بازی بکنیم. مثلا تو مهد کودک رفتی؟ من نرفتم. نه من دوستش داشتم. من فکر کنم آمادگی رفتم، فرق داشتن با آمادگی هم بعداً آمادگی بعد مهد کودک بود. مهد کودک برای بچهای خردسال بود، آمادگی دیگه برای وقتی بودش که تو قرار بود آماده شی بری مدرسه. چرا یادم نیست، ولی یکی اینا رو من رفتم میدونم. مهد کودک بود. زمان ما آمادگی رفتی احتمالاً من نرفتم. من اولویتم خیابون بود. یعنی منطقی. اصلا هم نسلای ما واقعا من به نظرم اون موقع ما هم بازیامون هم خیلی خیابونی تر، کوچه خیابون بودنامون باعث شد که خیلی چیزا رو، یعنی جامعه رو ما از اونجا یاد بگیریم نسبت به بچه‌ای الان که همش تو خونن بازی‌های کامپیوتری میکنن یا اینا. ما خیلی از نظر اجتماعی آدمای بهتری، یعنی آدمای اجتماعی تری بودیم تا نسل جدید به نظر من. دهه 70 80 ها یه مخالفید میتونید کامنت بذارید، چون میدونم الان همشون میگن نه، ولی اینو می‌خواستم بپرسم به نظرتون اون عشق زمان ما که ما کلا 60 با الان قطعاً که خیلی فرق کرده. چجوری فرق کرده؟ همون نگاه منم می‌خواستم بپرسم الان که بهش نگاه می‌کنید آیا اصلا حس می‌کنید اون عشق بوده یا نه فقط شروع یه بلوغ بوده؟ ببین نمیتونم بگم اصلا عشق قاعدتا نبوده، چون اصلا متر و معیارات بعد که سنت میره بالا فرق میکنه، ولی اولین حس جالب بوده. مثلا اولین باری که چه میدونم، مثلا اولین باری که یه سیگاری اولین سیگارشو میکشه، اون حسو شاید سالها بعد سیگار میکشه تا اون حس رو، یا کسی که معتاد میشه سالها اون میکشه تا اون حس اولو به دست بیاره، در صورتی که نمیشه. اینم برای من اولین حس، اولین چیزیه که تو جنس حسیه که تو خودت حسش میکنی. یه حسه برای من، در این حد نمیتونم بگم اون اولین عشق میتونه باشه، چون اصلا از نظر من اینه که تو روند تکاملت متر و معیارات عوض میشه. یه آدم 20 ساله وقتی که عاشق یه دختر میشه، نظر من اینه، عاشق یه دختر میشه، اون آدم تو 30 سالگی ممکن اصلا اون دختر رو انتخاب نکنه. یعنی تو معتقدی که عشق تو کل زندگی آدم فقط یک بار اتفاق میفته؟ و ببین عشق ممکنه چند بار اتفاق میفته، ولی درست‌ترین عشق به نظر من عشقیه که تو سن مثلا 30 سالگی که تو به بلوغ رسیدی، که از تب و تاب جنسیت افتادی، هورمونات روت غالب نیست، این موقع به سراغت میاد. و اگر تو اون تایم بتونی کسی رو دوست داشته باشی، بهش علاقه داشته باشی که نه صرفاً حس جنسیت، نه شرایط پیرامون، نه اون عدم پختگیت، تو اون تایم میتونی تو بگی من عاشق شدم و به این عشقم ادامه میدم. عشق 20 سالگی ممکنه متر و معیارات اگر با اون آدم مونده باشه، اگر نمونده باشه اتفاقا همون 20 ساله همش نگاش به اینه که کاش من با اون آدم دوره 20 سالگی میموندم. رامین من تا حدی مخالفم باهات، برای اینکه ببین کلا که عشق خیلی معنی عجیب غریبیه، یعنی هر مدلی بهش نگاه بکنی میتونی یه جور معنیش بکنی، چون تو همون عشق به معنی به جنس مخالف، یعنی عشق به خانواده، جنگل، طبیعت، خدا فلان اینا رو میذاریم کنار، خود اونم خیلی دسته‌بندی‌ها داره. مثلا ما یه عشق افلاطونی داریم، یه عشق بر فقط مبنای جنسی داریم، یه عشق فقط بر مبنای
جلب توجه داریم. به خاطر همین به نظر من یه بار اتفاق نمیفته. تو هر مقطعی از بلوغ فکری آدم میتونه اون عشق اتفاق بیفته. یعنی امکان داره یک نفری عشق براش توی 50 سالگی اتفاق بیفته، به معنایی که خودش درکش بکنه ها. چون به نظر من خیلی درونیه. یعنی اگه من بگم من عشق تو 50 سالگی مثلا درک کردم، امکان داره برای نفر دیگه این عجیب و غریب باشه. برای همین من میگم توی یه بازه‌هایی میتونید عاشق بشی، ولی وقتی که میری به جلوتر اگه به اون عشق قبلی نگاه بکنی امکان داره اسم عشق روش نذاری. قطعا نمیذارم. حرفم با تو فقط اینجا بود که توی قبلی‌ها به احتمال زیاد اسم عشق رو نمیذاری، ولی اونم تو زمان خودش عشق بوده. دقیقاً من با یه بخش عظیمش موافقم، به خاطر اینکه همون چیزی که گفتی. بذار اول اینو بگم، من این شکلی به عشق نگاه میکنم که اتفاقاً توی هر سنی 1% از حسی که به طرف مقابل داری میتونه سکسی باشه، جاذبه سکسی طرف مقابل باشه، جاذبه ظاهری طرف مقابل باشه، که شروع اون حسیه که مثلا من میگم که هر آدمی، کسایی که میگن نه ظاهر واسمون مهم نیست، به نظر من اینی اشتباهه. چون تو در لحظه اول چیزی که میبینی قالب یک انسانه و اون تو رو جذب میکنه. حالا ممکنه مثلا اون شخص از نظر دیگران زیبا نباشه، ولی تو قطعا یه نقطه سکسی تو وجود این آدم پیدا کردی، یه جاذبه سکسی پیدا کردی که بقیه اونو ندیدن. من این احساس رو دارم که 1% اینه، و اینکه عشق یک بار اتفاق نمیفته، چون توی زمانهای مختلف انسان در حال تکامله و توی هر مرحله ممکنه اولویتاش تغییر بکنه و اینکه خب پخته تر میشه. و یک آدمی که توی 15 سالگی میاد توی زندگی، تو احساس میکنی آره عشق همینه، چون به اندازه دقیقا همینه، فکر میکنی آره خودشه، به خاطر اینکه اندازه معیار و اولویت اون موقع تو درگیر احساست شدی. دوباره میری جلوتر، معیار تغییر میکنه و یه رابطه جدید و احساس میکنی نه من این آدمو بیشتر از اون حالا به این دلایل، به این دلایل، در حالی که خودتی که داری پخته تر میشی. اون عشق بوده، این عشق بوده، بعدی ممکنه عشق باشه، ولی فقط تویی که هی شخصیتت داره لول اپ میشه، هی به اون تکامله داری میرسی. من این شکلی به قضیه نگاه میکنم و جایی که استاپ میکنی، یعنی احساس میکنی نه دیگه این واقعا آخریشه، احساس میکنم روحته که دیگه به کامل ترین نقطه خودش رسیده. جواب سوال منو بده ندیدین. عشق به نظرتون زمان ما تفاوتش با عشقای بچهای الان؟ بچه الان آخه تجربهشو نداریم که نمیدونیم. نه ولی من میتونم جامعه میبینیم دیگه. به نظر من عشق زمان ما یه ذره دست نیافتنی تر بود. خب انگار مثلا وصال توش کمتر بود، رسیدن به اون مرحله آخره که رسیدن دوتا جسم بود خیلی سخت بود. ولی امروز احساس میکنم خیلی اصلا جنس عشق تغییر کرده. خیلی راحت دوتا آدم به اولین چیزی که نسبت به هم میرسن جسمه. خب آره. ما یه چیزایی و یه احساسایی رو فکر میکنم زمان ما تجربه میشد که الان دیگه اونا یا خیلی زود طی میشه، خیلی کوتاه عمر اون احساسه، یا اینکه اصلا تجربه نمیشه. ما اون آتشه رو داشتیم، اون انتظاره بود توی عشق ما، ولی الان فکر میکنم زیاد اون انتظاره معنی نداره. نیست. آره نیستش. فکر میکنم من این شکلی آره. این که قبلا سخت‌تر بود و واقعا هم سخت‌تر بود، یه خاطره بگم. فکر کنم سوم راهنمایی بودم، از دبیرستان اومدیم بیرون، سوار اتوبوس شدیم بریم به سمت خونه. مثلا 2-3 تا ایستگاه جلوترم یه دبیرستان دخترانه‌ای تعطیل شد، اونا هم اومدن توی اتوبوس. و خب ما چون همیشه توی بازه زمانی با هم تو مسیر بودیم، خب قیافه‌های یه سری آشنا بود. من که تو ایستگاهی بود که بعد پیاده می‌شدم برم خونه، یه دختری اینجوری زد شونه من، گفتش که ساعت 5 میشناختمش ولی فکر نمی‌کردم که بخواد بیاد سمت من. گفتش که ساعت 5 بیا فرنگسرا.
بعد من اینجوری برگشتم یه نگاه همینجوری کپ کردم و گفتم باشه. آقا من رفتم خونه، اصلا یه حالت کلپسی، الان چیکار باید بکنم اصلا؟ برم نرم، چی بپوشم، چی بگم، چی شد اصلا؟ این که میخوام بگم خیلی سخته. من خودم رو آماده کردم، رفتم ساعت 5 دم در فرهنگسرا هم زمان ما شلوغ بود، همه می اومدن درس بخونن و کتابخونه و اینا، خب خیلی هم می اومدن دختربازی میکردن دیگه، و انگار که من نمیکردم. آقا من وایستادم 10 دقیقه، یه رو، نیم ساعت، دیدم نیومد. گفتم این ما رو اسکل کرد، فکر کنم ایسکامونو گرفته بود. فکر کنم یه 1 ساعتی وایستاده بودم. فرباد یه پسره اومد سمتم، گفتم که داداش ببخشید این فرهنگسرا همین یه در رو داره دیگه. گفت نه دیگه، یه دونم اون سرشه. من همینجوری موندم، گفتم مرسی، خیلی ممنون. بعد رفتم اون سر، اونجا هم یه مدت وایستادم و گفتم که خب این احتمالاً اون ور بوده و همینطور هم بود. یعنی مثلا دفعه بعد اون بنات مثلا تو اتوبوسی روشش کرد اون ور رو، اینا گفتم وای بنده خدا. یعنی ببینید ساده ترین توضیح بدی؟ نه واقعا نرفتم توضیح بدم. البته ماها خیلی استرس می‌کردیم. آره من اصلا نمیدونستم چیکار باید بکنم که اصلا برم مثلا بهش توضیح هم بدم، ولی فکر کنم الان طرف خیلی راحت میاد اینو مطرح میکنه. خیلی اعتماد به نفس بالایی نداشته. قبول دارم. آره و نگاه جامعه خیلی بد بود. اصلا تو اون موقع دوست دختر داشتی انگاری معتاد بودی. واقعا همینطوره. آره از نظر خانواده، از نظر خانواده. بابا من پسر بودم، تلفن رو یک زنگ میزد خونه قطع میکرد، بابام به من چپ چپ نگاه میکرد. گفتش که کیه که این دوست دختر پیدا کرده و داره. مثلا مزاحم تلفنی یعنی اینکه یکی تو اون خونه داره یه کاری میکنه. بله اصلا نگاه خانواده‌ای بود که اگر با یه دختر دوست بشه مسیر زندگیشو گم میکنه. آره. نمیدونم چرا این فاز تو معمولا تو خانواده ایرانی بود که اگر طرف با یه دختر دوست شه قاعدتاً فرض آوری میذاشتن دختر مناسبی نیست، اینا از راه میخواد به در کنه و حالا همه پسرها خودشون از راه به در بودن. آره دقیقاً چنین چیزی بود. یه کلمه استرس آور در مورد اون زمان بهتون میگم، حتما احتمالاً براتون پیش اومده، برای دخترها خیلی سخت تره. پرینت تلفن رو برم بگیرم. وای وای وای. پسر چی؟ دختر چیه؟ پسر من خودم استرس می‌کردم. اعمال بود. برم پرینت تلفن رو بگیرم معلوم بشه. آیدی کالر اومد. آیدی کالر هم خیلی سم بود. ولی من اگه بخوام بگم چی شد اون ماجرا، ما با هم دوست شدیم و دقیقاً همون نگاهی که تو گفتی خانواده ها داشتن که مثلا دختره داره پسرمون رو از راه به در میکنه، خانواده اون چنین حسی داشتن. خب هر دوتامون بچه بودیم، نگران بودن. تو زمان ما خانواده من کاملا در جریان بودن و اینکه به من این آزادی رو داده بودن برای اون زمان. مثلا حواسشون بود این شکلی نه، خودشون خیلی وقتا میزدن به اون راه، ولی شیش دنگ حواسشون به هم بود که باز به قول اون موقع از راه به در نشم، یعنی تحت نظارت بود همه چیز. ولی چون خانواده اون دوست نداشتن ما کات کردیم و یه هفته بعد کاتمون یهو شنیدم که تو سپیدرود غرق شده. نه و اینکه اون شاید اولین شکست میشه گفت عشقی این همون مهد کودکیه بود. نه دقیقاً میتونه یه شکست بد باشه. آره من یادمه وقتی گوشی تلفن رو برداشتم همون دختر عمش که هم کلاسیم بود بهم گفتش که چقدر فلانی رو دوست داشتی. من نمیتونستم صحبت کنم چون خانوادم روبروم نشسته بودن. بعد بله خیر جواب آفرین. صدای جیغ و داد زیادم میومد. گفتم چطور؟ گفت فقط بگو. گفتم بگو میشنوم. برگشت گفت فلانی مرد. بعد از اونجایی که خیلی دخترم مش همیشه مسخره بود، همیشه خیلی شوخی بیخود میکرد، من اصلا باورم نمیشد که بعد دیگه دیدم نه واقعا اسم اون طرفو دارن میگن، جیغ میکشن، اصلا خیلی فضای بدی بود. من همونجا گوشی تو دستم دیگه نفهمیدم چی شد که یهو به هوش اومدم، دیدم سرم تو بغل پدرجونمه و اینکه بعدش فکر کنم گوشی رو گرفته بودن، پرسیده بودن چی شده چی نشده. بعد دیدم پدرجونم موهامو همینطور هی نوازش میکرد. خیلی زاویه دید بزرگترا رو دوست دارم تو این موقعیت‌ها که مثلا چون خودمونم که ما هم حس نکردیم، حالا بچه نداریم که بگیم مثلا بچه‌مون اگه عاشق شد و شکست خورد
رفتار ما در مقابل چی میتونه باشه. خیلی زاویه دیده اونا رو دوست دارم بدونم و اون لحظه اون حمایت و حامیه بودنه خیلی جالب میتونه باشه و چقدر میتونه تاثیرگذار باشه تو شخصیت طرف. نه خانواده‌ام تو اون تایم خیلی حمایتم کردن، واقعا از لحاظ روحی خیلی شرایطمو درک کردن، خیلی دل به دلم دادن. واقعا روزای سختی بود، خیلی حس عجیب غریبی بود. حالا من بر خودم تعریف کنم که چی شد. من چون بر حسب موقعیت جغرافیایی خونمون نسبت به زاویه خونه اونا باهاش دوست بودم و ارتباطم خیلی بیشتر از بقیه پسرا بود. البته بقیه پسرا هم باهاش دوست بودن، نمیدونم یه موقع یه جوری بود که همه باهاش دوست بودیم ولی من بیشتر دوست بودم، یعنی به خاطر اینکه ما درصد شانس بالاتری داشتم. بعد خونه رو که ما عوض کردیم دیگه اون موقعیت از دست دادم، مثلا 2 تا کوچه رفتیم بالاتر، بعد هی تلاش میکردم برگردم دوباره تو کوچه خودمون. موقعیت از دست دادم و رقیبان موقعیت من رو بودن، صدرنشین شدم. به صدر جدول رسیدم، من رفتم میانه‌های جدول. خب همین سختیاشه دیگه. مثلا الان این اتفاقا نمیفته. مثلا زمان خاطره من اگر الان بود که خب من زنگ میزدم به دختری میگفتم کجایی، میگفت فلانجا. یا اگه تو 2 تا کوچه بالاتر بودی هیچ اتفاقی نمیافتاد، با هم در ارتباط بودید، قرار میذاشتید. ما نسل ما گم کردن آخه، ما همدیگر هم گم کردیم. تو الان چقدر از دوستای مثلا دبستان یا راهنمایی تو الان باشون کانکتی؟ صفر. واقعا خیلی هاشونو میرم تو اینستا واقعا به خاطر اینکه بود که شهرتون کوچیک بود ولی من همه رو گم کردم. من شهر کوچیک نه، من دلم واسه اون دوستیای ناب، اون اون حسای ناب خیلی تنگ میشه. میرم مثلا سرچ میکنم، بعضیاشونو پیدا میکنم، بعضیاشونو پیدا نمیکنم. نه با خیلی هاشون هم اتفاقا من در ارتباطم. من ولی چون سوشال مدیا نبود ما هم دیگه رو گم کردیم. من کاملا صفر. یعنی اصلا اونا رفتن سمت زندگی‌های خودشون دیگه، اصلا اون موقع ما چیزی نبود که ما بتونیم فالو کنیم طرفو که چی کار داره میکنه. در ادامه پیداش گم شد، رفت تو زندگی به سمت چیز و این قضیه خیلی بد بود. یعنی یه نویسنده هست به نام آلن دوباتن، یه کتابی داره به اسم مصائب عشق. یه چیز خیلی جالب میگه که ما همه انتظار داریم عشق یه چیز جذاب و باحال و کولی باشه. حالا من کاملا مضمون اون رو به یه حس قشنگی باشه ولی در واقع اصلا این شکلی نیست. حالا چرا دلیل آورده که این شکلی نیست؟ میگه که هر چیزی تو طبیعت میره به سمت فنا و میره به سمت نابودی. ما اگر بخوایم جلوی این داستان رو بگیریم و یه چیزی رو که خیلی دوستش داریم، خیلی بهش علاقه داریم، وابسته‌شیم، نره به سمت فنا، باید چیکار کنیم؟ باید با طبیعت وایسیم. کی میتونیم موفق بشیم که زورمون از طبیعت بیشتر باشه که نرسه به اون از بین رفتن و خودش فنا. اذیت کننده است و این خودش اذیت کننده است دیگه، چون همه چی داره میره به سمت فنا و عشق میخواد بره به سمت فنا. ما داریم مقابل طبیعت وای میسیم. به خاطر همین داره میگه که اصلا عشق ذاتش درد و رنج برای اون آدمه، برای دو طرف. آره به نظر من خیلی قشنگ گفته. خیلی تعبیر قشنگی. آره. اتفاقا یه جایی توی کتاب جبران خلیل جبران هم در مورد عشق نوشته هر وقت عشق شما را صدا زد به سوی او بشتابید و هرگاه بالهای عشق شما را در بر گرفت به او اعتماد کنید. هرچند اگر تیغ‌های پنهان لابلای بالهایش شما را زخمی کند. یعنی داره میگه عشق چیز غیر دردناکی نیست، قطعا درد با خودش به همراه، ولی حسیه که منم فکر کنم کاملا نه، چون خیلی سال پیش کتابش رو خوندم، فکر میکنم مضمونش رو تونستم برسونم، ولی همچین چیزی بود که تو ذهنم مونده بود، خیلی دوست داشتم. خیلی جالبه. مصطفی رحمان دوست میگه که واقعا مصطفی رحمان دوست یه شعر داشت تو کتابمون، 100 دانه یاقوت دسته به دسته. واقعا اینجا اشاره شاعر به عشق دانه به دانه است. یعنی عشق باید دانه به دانه داشته باشه ازش. ولی خب بچه‌ها این سوالو با آره یا نه جواب بدید. اون عشق اولیه عشق بوده
نه برای من نه. در زمان خودش عشق بوده. منم میگم در زمان خودش عشق الان بوده. نگاه میکنم نه. نه دیگه منم الان گفتم با یه چیز فرباد تجربه است. یه تجربه ای الان بوده. و اون صحبت شکسته چی؟ شکست همون اولیه آره. نه قطعا شکست نبوده. باز همون جواب قبل هم میدم. در زمان اون موقع هم شکست آره. بوده. آره. شکست من یه چیزی سختی بپرسم هم بوده. ازتون. مثلا خب بالاخره بعدش یه شکست پیش اومده، چه جوری شما خودتون رو ریکاوری کردید؟ چقدر زمان برده این ریکاوری کردن؟ قشنگه. تو بگو. من یادم طول کشید، خیلی طول کشید. میخوای تو جواب بده تا سارا فکر میکنم. ببین قطعا که طول میکشه. حالا بستگی به اون سن و روحیه و اون فرهنگی که توشی و اون چیزایی که یاد گرفتی میتونه فرق بکنه، ولی قطعا طول میکشه و اصلا میگن که باید بذاری اون تایمش بگذره. یعنی باید نمیدونم چه اصطلاحی در موردش به کار نه میبرن. باید ها رو ولش کن. تو چیکار کردی؟ تو چیکار کردی که از اون حالت در بیایی؟ یه مدت درگیرش بودم، بعد میذارم که روتین زندگیم ادامه پیدا بکنه که یواش یواش این از ذهنم بره. این کارو کردم من. داریوش گوش نمی‌کردی؟ چرا؟ معمولا توی هم اون نسای ما آره. میرفتن تو فاز آهنگای غمگین خار و مادر، بعد یادشونم میافتاد که بعد یارو میومد جلو چششون فلان، بعد یه تایم بعد نقطه عطف برای پسرا لااقل اینجوریه. نقطه عطفیه که تو یه چیزایی کمک میگیری، مثل سیگار، مثل قلیون، مثل هی میخوای یه چیزی از بیرون آرومت کنه، یا یه سری مثلا چه میدونم تو این فاز میری دیگه. به نظر من تو بر پسرا اینجوریه. بعد یه تایم خودت ریکاور، بعد میخوای دهن دنیا رو سرویس کنی، میری به جنگ دنیا. میگی من این مثلا به من اینجوری شد، ببین من دهن دخترای دیگر رو سرویس میکنم، واسه مثلا این با من این کارو کرد، بذار من یه دهنی سرویس کنم از بقیه. بعد معمولا هم 2-3 تا بعد شکست عشقی واقعا دهن یه طرفو سرویس میکنی، یعنی دهن کیسایی که با دوست میشن رو سرویس میکنی، بعد دوباره برمیگردی به حالت کارخونت. مثلا دوباره یه آدمی که میتونی باهاش حالا با حالت روتین یه رابطه اوکی داشته باشی، ولی معمولا 2-3 تا کیس بعد این داستان بچخیه. ببین شما جنس اون شکستتون با شکست من آخه فرق داشت، میدونی؟ اگر مثلا با طرف کات میکردی خیلی معمولی، اون میرفت دنبال زندگیش، چه میدونم خیانت میکردی یا هر چیزی. آره توی پسرها خیلی اتفاق میافته دنبال اون انتقام از دیگری باشن توی اون سن کم و اینا، ولی واسه من چون متفاوت بود تو ذهنم خیلی موندگار شد، به عنوان یه چیزی، یه حسی که انگار قبلا هم به واسطه پدر و مادرم تجربه کرده بودم. یه حسی بودش از دست دادن همراه اون چیز بود، نوع از دست دادن فرق اون از دست دادن به معنی واقعی بود. آفرین دقیقاً. به خاطر همین من یادم تو اون تایم آره یه آهنگ سندی بود، این بار اگه خدا کنه تنها آهنگ غمگین سندی بود. اونو خیلی گوش میدادم. این که بتونی یه موزیک از سندی غمگین پیدا کنی برای اون حالت خیلی هنر میخواد. به جرات میتونم بگم اولین نفریه که توی شکست عشقیش آهنگ سندی گذاشته. خودمو تو گل میپلکونم. خود سندی آهنگشو همون روز گردن نمیگیره، کرده گوش داده. مثل شهرام شپری اون یه دونه آهنگ غمگین کلا داره، وقتی جای خنده آهنگ قشنگی هم هست. نبوده، بعدها ورژن غمگینش اومد. آره وقتی جای خنده غم میشینه. آره اون اولین ورژن شاد بود، بعدها اومد با پیانو زد و غمگینشو خوند. از شهرام شپره خواهش میکنم که بیاد کامنت برامون بذاره توضیح بده در مورد آهنگ. من اصلا هیچ وقت اینو با این من نشنیدم. نه من تو میتونی دلمو شاد کنی. یعنی خیلی قدیمی باید باشه. چطور ما گوش نکردیم؟ اصلا این آهنگ ورژن شادش اول اومد. انگاری مثلا خیلی خوشحال باشی بری از آهنگای داریوش یکی رو پیدا کنی که خوشحال. آره
نه دقیقاً من یادمه خیلی گوش میدادم، بعد خیلی مینوشتم، خیلی عکساشو نگاه میکردم. یه عطری داشت، یه اون 8x4 بود 6x4 بود چی بود یه چیز بود. عکسایی که میگرفتیم 3x4 نه عطره، اسم عطره 8x4 بود 6x4. آکاتو منظورته، یه دونه اسپری. وای چه ببین، سمی آره. ما داشتیم یادم آکات. مثلا اون عطرشو تا مدت ها مثلا خودم هم همون عطر رو استفاده میکردم. این مدلی بود ولی یادمه همیشه پس ذهنم داشتمش، این که بگم ازش عبور کردم همیشه پس ذهنم جزو چیزایی که از دست دادم داشتم. این مدلی بود ولی خب میگم متفاوته دیگه، جنسا خیلی متفاوته. یه کار سمی میکردیم، اون چی بود واقعا؟ میگفتیم دور جون میگفتیم من سرطان دارم، من مریض. این چه کاری بود میکردیم؟ البته خداییش من واقعا هیچ وقت این کارو نکردم ولی خیلی زیاد بود. قبول داری؟ ببین یعنی پسر زنگ آره. میزد، پسرا این کارو من این کارو میکردن. نمی‌کردم. من نمیگفتم مثلا چیزم، من معمولا چیز شده بودم، ورشکست شده بودم، تقاضای مالی داشتم. گفتم داداش اون سه خیلی شکست شده بودی. من یادم بعد اولین بار ماشینم یه وقتی ماشینم نداشتم، گفتم که من یه تصادف تصادف کرد. داشتم. آره. نه من اولین بار که این اتفاق واسم افتاد 16 سالم بود. پسره بهم گفتش که من سرطان دارم، برای درمانم نیاز به پول دارم. اون موقع که 16 سالم بود 500,000 تومان ازم گرفت. 16,000 تومان پول پیکان خیلی بود. خیلی بود. آره از همینجا بهت اعلام میکنم دهنت سرویس. پس نداد؟ نه مگه سرطان داشت. ولی خب خیلی هم اینو برای اینکه رابطه رو به هم بزنن بعد میگفتن. اصلا قاعدتا آره. ما با یه من مثلا نسلای ما تجربه اینو دارن که معمولا با یه دختری دوست میشدن که وضعش خیلی خوب بود، میرفتن سمت این که یه سود مالی بکنن، یه داستانی جور کنن که بتونن بکنن. من یه دوست دختر داشتم و دوستان بهش میگفتن ATM. بعد ببین اوضاع چطور بوده. بعد میدونستم که این تایم کوتاهی میتونم با این آدم دوست بمونم، چون آره. از نظر وضع مالی نمیتونستم. بعد سریع هم تولدم میشد، یعنی میگفتم تولدمه و مثلا برای تولدم یادمه که یه چیز اون موقع 5000، ببین برای که یه قضیه که 5000 تومان جدید بود، یعنی 5000 تومانی کاغذی جدید بود. بعد اومده بود با 5000 تومانی گل و اینا جمع کرده بود، گل درست کرده بود که من اون 5000 تومانی رو چیز کردم، شمردم مثلا 270,000 تومان اون موقع بود. من حقوق میگرفتم 90,000 تومان. خب خدا رو شکر یعنی 3 تا حقوقمو درآوردم. خدایی هم خیلی نامرد بودیم، مثلا پول میگرفتیم اینجوری درآمدزایی میکردیم برای خودمون، میرفتیم دوباره دختربازی میکردیم. ببین کارما به این میگن این کارو میکرد که از من 500,000 تومان میگه. ببین میگرده اینجوری میشه. آب مسیرشو پیدا. آره ولی زمان ما خیلی اینجور چیزا بود. آره همیشه یا می‌خواستن محبت طرفو جلب کنن، میگفتن ما بیماریم و سرطان داریم و فلان اینا، یا مثلا مالی میگفتن ما ورشکست شدیم، ما فلان شدیم و الان اوضاع مالیمون افتضاحه اینا. یه سوال من بپرسم، تو همون سن کم شد به کسی خیانت کنید؟ خیانت یعنی اینکه آقا میتونه هر چیزی باشه. آره من ستون خیانت بودم واقعا. آره من خیلی اصلا یه بخشیش ببین یه خیانت موندگار. ببین هم خیانت میشد هم خیانت میکردم، اصلا خیلی قاطی خواهد بود. یه خیانت موندگار رو بگو. خیانت موندگار که بهم شد نکردی. همین دختره مثلا که انقدر چیز میکرد، من همش با بقیه بودم دیگه، با این نبودم که. تو همون تایم بعد اینو میخوام کارما رو میخوام بهت کارما رو میخوام به آره خیلی بدآموزی داره پادکستم. آره اینو میخوام بهت بگم، اون آدمی که من اون تایم داشت این کار میکرد و داشتم خیانت میکردم، از این ور یه دختره بود اون داشت به من خیانت میکرد همزمان. اون چیکار میکرد؟
مثلا خال مادر دروغ بود، قد احمدی نژاد دروغ میگفت، مثلا بهش زنگ می‌زدی برات مهم بود خونه‌شون کرج بود، مثلا بهش زنگ می‌زدی کجایی، میگفت خونم، بعد میگفت ایستگاه، بعد نمیدونم گرم درده. خب برات مهم بود کی؟ برات مهم بود اون داره دروغ نه میگه؟ اتفاقا اولیه مهم بود نه دومیه. اون دیگه کارما نبود، حضرت ابوالفضل خودش توفا اومده بود وسط زندگی. نه خب ببین این تکلیفش معلوم بوده دیگه. آره میگفت خب دروغ نه اون اهمیت داشت، نه اهمیت داشت، نه قاعدتا اون من برای اون آدمه هم اهمیت من یک بار خیانت کردم، یک بار، و هر بار که بهش فکر میکنم هنوزم خیلی ناراحتم. باز همون موقع سنم زیر 20 سال بود. یادمه تعریف کردم چند روز پیش، گفتم یکی بهم شماره داد قش کردم از استرسم، شدت استرس. یادم مثلا یه چند وقت رابطه‌های زمان ما همش تلفنی بود، این مدلی نبود، تازه اون تهران بود من شمال بودم. یادم مثلا همینطور تلفنی صحبت میکردیم و اینا، این رفت سربازی منم پیچوندمش. بنده خدا زنگ میزد خونمون گریه میکرد. من همیشه فکر میکنم مثلا در حق اون نامردی کردم. من حالا هر چقدر به اون دوستا مثلا به دوست دخترم اینا مثلا تو این فاز زیاد مهم نبود و خیانت میکردم میپیچیدم فلان اینا، به دوستای پسرم این کارو نمیکردم. خیلی جالبه. مثلا دوستای پسرم دوست دخترشون میومدن سمت من یا پس میزدم یا به دوستم میگفتم. اصلا اون شکلی نبودم که با دوست دختر دوستم دوست باشم. هیچ تو این فاز نرفتم، یعنی با دوستای پسرم هیچ وقت نرفتم. چون این اتفاق خیلی میافتاد. آره خیلی میافتاد، ولی من هیچ وقت اینو نکردم. ولی اونور چون میگفتم کیس زیاده. ولی من خیانت نکردم واقعا. خفه شو. نه واقعا نه، خیلی داشتم فکرم میکردم، خودش داشتی میگفتی نکردم واقعا. یعنی رابطه اگه قرار بوده تموم بشه تموم شده، بعد مثلا رفتم سراغ یکی دیگه. رامین یه سوال بپرسم از رامین، یه سوال دارم به عنوان مجرد. رامین الان عشق رو ترجیح میدی یا شوگر مامی رو؟ عشقو. یعنی اگه الان دوربینم قطع بکنیم باز میگم عشقو. شوگر مامی قشنگ مامیه، یه مامی خوبه که داریم در مورد دو تا چیز جدا صحبت میکنیم. یعنی تو این سنم هنوز دنبال عشقی و 100%. ببین من کاراکتری آدم احساساتی ام آخه. من متولد مهرم، آدم احساساتی ام، آدمی ام که با احساسم خیلی میرم جلو. برای همین مثلا اون شویره اونقدر برام جذابیت نداره. شاید اوائلش جذابیت مادی داشته باشه ولی مطمئنا نه عوضش نمیکنه. ولی نیمه خالی وجودتو پر نمیکنه. خیلی نیمه خالی میمونه. میدونی یه درصد خیلی زیادیش خالی میمونه که به نظر من الان تو این سن اشتباهه. اتفاقا شوگر برای سن رامین نیست، برای همون موقع است که گفتم روح به تکامل نرسیده. آفرین. برای سن کمه. چرا یه مثلا دختر 18 ساله راحت تر یه شوگر میزنه، یه پسر 20 ساله راحت تر با یه شوگر تا یه دختر مثلا 34 5 ساله؟ آفرین. به خاطر اینکه اولویت و معیارای پخته تری ندارن، یعنی هنوز جا داره تا اولویتاشون پخته تر شه. الان تو سن ماها من تا الان ندیدم کسی هم سن و سال ما باشه مثلا با 36 7 سال سن با کسی. چرا من دیدم؟ چرا من ندیدم. میخوای بگم تو هم دیدی؟ ببین من یه چیزی اعتقاد دارم توی این، حالا هی هم داریم سن رو میگیم، امکان داره یکی بگی که آقا ربطی به سن نداره، ولی تا یه حدی ربط داره. مثلا دیگه تو سنای 30 به بالا به نظر من اون آدمه باید به اون کاراکتر و استایلی از خودش رسیده باشه که بدون دنبال چی میگرده، به ثبات رسیده. آره قبلش اصلا اشکالی نداره به نظر من اگر آدم بخواد مدل‌های مختلف رابطه رو معیارا رو عوض کنه، مدل‌های مختلف رابطه رو امتحان بکنه. آره رابطه فقط بر مبنای سکس اصلا اشکال نداره. صرفاً شوگر که میگن به جنبه مالی، این که یه آدم سن بالا وضع مالی خوبی داشته باشه که بخواد مثلا در ازای یه سری چیزا ساپورت کنه طرف مقابلو. گاهی وقتا میبینی یهو مثلا میبینی رامین با 38 سال سن یهو ممکنه عاشق یه خانومی با 45 سال سن بشه مثلا، ولی اون خانوم وضعیت مالی خاصی نداره ولی روحش میگه آره اوکیه، این همون آدمیه که از لحاظ روحی همون نیمه خالی رو پر میکنه. اون دیگه شوگر نمیشه. آره اون شاید این دیگه به اون چیز تلاقی
احساسه به نظرم ختم میشه. به نظر من نمیدونم. خفن ترین فیلم عاشقانه که دیدی چی بود؟ همین الان بزنم. خفن ترین فیلم عاشقانه‌ای که دیدم هشدار برای کبرایان. صبر کن فکر کنم، خیلی سوال یه دفعه بود. تو به ذهنت میرسه فیلم ببین عاشقانه؟ من فیلم عاشقانه من پرتقال خونی رو دوست داشتم اون موقع. شاید باورت نشه الان فیلمش یادم نیست که من یه راجبه چیزایی یادم میاد. ولی مدل عشق اون حامد بهداد بود فکر کنم. به چیزو خیلی دوست داشتم و نیوش زیغمی بود. آره بعد فیلم عاشقانه من ندیدمش. خودم دارم دنبال جوابش میگردم. ولی نه من اتفاقا الان یه چیزی تو ذهنم هست. من اگه بخوام بگم خفن ترین فیلم عاشقانه ای که دیدم که از شروع یعنی اون جرقه تا اوج گرفتن عشق و سقوط عشق که چند وقت پیش در موردش صحبت میکردیم دیدم، بیترمون بود به نظر من. قشنگ تو اینجوری رو میبینی فراز و فرود و یعنی نقطه استارت تا پایان رو میبینی قشنگ. پیشنهاد میکنم بچه‌ها اگه ندیدن. آره. به نظر من بیترمون خیلی فیلم منو بچه‌ها نبینن، حتما باید ببینن. ببین تو همه چیزا انگار تو این فیلم میبینی. پرتقال خونی قشنگ. پرتقال خونی تو اون زمان من یواش یواش داره یادم میاد جزو فیلمای خوب و تابو شکن اون زمان بود. من ندیدم. آره فیلم باحالی بود. من چیزو دوست دارم، خیلی فکر کنم کلیشه‌ایه ولی واقعا دوستش دارم، لاو استوری رو. ولی مدل فیلم بیترمون و نگاهش به عشق اصلا بی‌نظیره. آره. خیلی خفنه. خیلی متفاوته. بیترمون اثر کیه؟ رومان پولانسکی. یه فکت دیگه بگم، لحاظ علمی این خیلی جالبه که این حسی که عشق ایجاد میکنه یه فکت علمی هم داره، یعنی اتفاقی واقعا میفته. میگن تو زمانی که یه نفر رو میبینی و احساس میکنی حال کردی باهاش، خوشت اومده، بهش ابراز عشق میکنی، یه سری هورمونا تو مغز فعال میشن که کارهای دیگه ای هم دارن، خیلیشون میدونیم. استروژن، تستوسترون، دوپامین، اکسیتوسین، یکی دو تا دیگه هم هست. اینا شروع میکنن به ترشح کردن، باعث اون حال باحالی به تو میشه که داری با اون آدم ارتباط داری. بعد جالبیش میدونی چیه؟ مثلا وقتی که این رابطه تو مسیر رابطه جنسی و سکس داره میره، بیشتر اون استروژن و تستوسترون است که داره ترشح میشه. وقتی رابطه دوام پیدا میکنه، به یه بلوغی و ثباتی میرسه، اون اکسیتوسین است که داره بیشتر ترشح میشه. وقتی که نشاط و شادیه، اون دوپامین است. دوپامین کلا شادی آوره دیگه. مثلا وقتی بغل میکنی، یکی رو بغل میکنی، وایب خوبی میده، دوپامین داره ترشح میشه توی مغز. دیفینهیدرامین که دیفینهیدرامین زمانیه که تو دچار شکست عشقی شدی، سوالی بود که برای من و داری خانسا رو میچاقی، داریوش گوش میدی. وای چه میزی بلند کردم. ولی اینش جالبه دیگه، یعنی علمم اومده اینو ثابت کرده که یه آدمی اگر فقط داره بر مبنای رابطه جنسی و سکس میبره جلو، به دلیل اینه که اساساً اون حسه ایجاد نشده اصلا در اون آدم، یعنی شاید اشکالی هم نشه بهش گرفت. اصلا به خاطر اینه که آدما به مرور زمان احساس میکنن عشق کم رنگ تر شده، در حالی که عشق کمتر نشده، دیگه اون هورمونه ترشح نمیشه، اون تازگی رو نداره دیگه. دقیقاً، یعنی هر چقدر رو به جلو بری دیگه اون احساس شوقی که بر اثر ترشح اون هورمون هست دیگه اونو تو وجودت احساس نمی‌کنی و آدما همیشه دنبال اون حس اولیان. خیلی‌ها این مشکل رو دارن. آره چرا آدم طرف مقابلمون یا پارتنرمون مثل روزای اول نیست؟ هیچ آدمی نمیتونه این اگه بخوای علمی بهش نگاه کنی مثل روزای اولش باشه، چون یه جای دیگه هی میاد پایین و اینکه ترشحش شاید حتی متوقف شه. نظر من اینه. و اینکه یه چیز دیگه هم نظر شما خیلی صائبه سارا جون. یه سوال دوتایی بکنم ازتون. من بعد 8 سال بعد 8 سال خیلی هنوز دوست دارم. این داستانش چیه؟ خب من همین رو می‌خواستم بپرسم. به نظر دیفینهیدرامین تو تولید داره میشه یا تستوستروز؟ من اینو می‌خواستم بپرسم.
چی باعث میشه که تازه بمونه رابطه؟ چون شما دوتا کاپلایی هستید که ببین بیشتر از همه به من نزدیکین. نسبت به من و سارا میتونیم با هم دیگه رفتار درست داشته باشیم. یعنی نظر من اینه، ماها یه بخشی دوست داشتنمون، حسمون، ما هیچ وقت با هم دیگه بی‌احترامی نکردیم، هیچ وقت احترام با هم دیگه بد صحبت نکردیم، با هم دیگه با توهین نکردیم و احترام گذاشتیم هم دیگه. این باعث میشه که تو بالا پایین زندگی به هم دیگه احترام بذاریم و یه چیز داشتنه و اون چیزا باعث شده که این دوست داشتنه، اون که میتونیم با هم دیگه رفتار کنیم. این که خیلی مثلا تو خودت خوب گفتی دیفینیدامین بود، چی بود؟ دوپامینه مثلا ممکنه یه وقتایی ترشح نشه چون تو درگیر مسائل زندگیتی، ولی هیچ چیزی تأثیری نداره رو دوست داشتنت. ممکنه اون هیجانه نشه ولی خیالت تخت آرامشه رو داری، فکرت راحته که کسی کنارته که حالت کنارش خوبه تو پستی بلندی های زندگی. چون وقتی که تو عاشق میشی و اون عشق به ازدواج میرسه، بعدش مهمترین چیزی که وسط میاد رفتار دوتا آدمه. متوجه میشی شما به عنوان که عینک تام فوردی که زدی باید الان متوجه بشی به عنوان دکتر. چقدر خودتی تو رابطه؟ شاید 95%. خودم نیستم، به خاطر اینکه یه جایی میریزم تو خودم و به خاطر اینکه سارا دلخور نباشه. جواب سوال بعدم هم داد. چقدر باهوشه. تو چقدر خودتی؟ من 100%. خیلی عدد چیزی داری میگی. من آدمیم که حتی توی خوراکی‌های فصلی من هیچ وقت خودم رو سانسور نمی‌کنم. فرباد میگه خوش به حالت که همیشه خودتو زندگی میکنی و هر کاریو که در لحظه دوست داری انجام میدی. من اصلا دلم نمیخواد 1% از خودم رو حتی پنهان کنم یا زندگی نکنم. خیلی خفنه. می‌دونی چرا پرسیدم؟ گفتی مثلا باید احترام به هم بذاریم، خط قرمز رو رد نکنیم. این سخته برای اینکه یه سری‌ها شاید میان خودشونو سانسور میکنن برای اینکه بتونن احترام بذارن. اون فکر کنم خوب نیست، نه؟ یعنی یه جایی گندش در میاد. 5% این اتفاق برام میفته. نه حالا 50 که اوکی، مثلا ناراحت میشم از قضیه ولی بیانش نمیکنم. اون 5%یه که سارا بیان میکنه، ولی اگه یکی درصد خیلی بالایی داره فکر کنم یه جایی گندش در میاد. نه دیگه چیز میشه، یه جایی معلوم میشه. میدونی چی رامین، مثلا من وقتایی که از فرباد ناراحت میشم این شکلی نیستش که سریع بگم آره تو فلان کار کردی، من از فلان کار، منم سکوت میکنم، فرباد سکوت میکنه و اتفاقی که میفته من میرم توی اتاق، فرباد توی اتاق دیگه، تو چت واسش مینویسم. آره ما وقتی که ناراحت میشیم با هم چت میکنیم. همیشه میگن عشق مراقبت میخواد. به نظر من اون مراقبته که لازمه احترامه که عشق رو حفظ میکنه، احترامه که هندلش میکنه، احترامه که بهش تداوم میده. آره ولی نباید بذاریم. هم رامی یکم قبلتر گفتش که کتاب پاول دولفین بود چیز آلن دوباتن. آره اینقدر دولفین اینقدر چیز که اون کتاب پاول دولفینی که رامین گفت، این راست میگه اگه تو یه وقتایی خیلی مراقبت کنی، ببین باید اون حد رو نگه داری. خیلی بخوای مراقبت کنی از عشقی که داری و خیلی براش رنج تحمل کنی که اون به سر رو نگهدش بشی، طبیعتا خسته میشی و ملال آور میشه اون عشق واسه. خیلی یه حد وسطی داره به نظر من نگه داشتن، یعنی یه لبه است. آره. همین من یه چیز جالب بهت بگم در مورد همون دوپامین. من و فرباد بعد اینکه ازدواج کردیم هیچ وقت از هم دور نشدیم، یعنی تو تمام این 7 سال بدون هم جایی نرفتیم اصلا، تا همین چند وقت پیش که من رفتم ایران. بعد 7 سال 43 روز از فرباد دور بودم. میتونم بگم از شاید 20 روز قبل اومدنم من تمام حسایی که برای اولین بار قرار بود فربادو ببینم، یعنی با هم بریم مسافرت و برای اولین بار تاچ کنیم همدیگر رو، تمام اون حسا رو دوباره داشتم تجربه می‌کردم. این باحاله. یعنی ببین وقتی تو هواپیما بودم و فرباد تو فرودگاه منتظرم بود، جوری من بی‌تاب دیدنش بودم که
به هیچ چیز دیگه ای نمیتونستم اصلا فکر کنم. خیلی کم پیش میاد ما بیرون بخوایم طولانی مدت همدیگر رو ببوسیم، بغل میکنیم همدیگر رو میبوسیم، ولی اینکه طولانی مدت ببوسیم همو واقعا پیش نیومده بود. ولی تو فرودگاه این کاری کرد. ولی تو فرودگاه خیلی اون شب شلوغ بود، من رسیدم اصلا برامون مهم نبود، یعنی اصلا خجالت نمیکشید. یعنی حس تازگی دوباره حس کردید تو این رابطه. دقیقاً. فقط یه سر همدیگر رو میبوسیدیم و اینکه خوشحالی گریه میکردیم. اصلا خیلی حس عجیب غریبی بود. اون حس رو من دوباره توی اون شب بعد 7 سال تجربه کردم و احساس میکنم، یعنی دوست دارم اینجا بگم که اگر آدما گاهی اون حس اولیه ارتباطشون رو گم میکنن، شاید یه سفر دور از هم، یک وقفه بین ارتباطی که دارن بیفته باعث میشه دلتنگ شن و اون هورمونه دوباره ترشح شه، اون حس شادیه دوباره برگرده به رابطه. یه تست دیگه. آره مثل تراپیست گفت سارا، در صورتی که من مثلا خودم به حالا در مورد تراپیست شد، این زوجایی که میرن پیش تراپیست، من اصلا این قضیه رو قبول ندارم دیگه. تراپیست بذار من پس یه سوال بپرسم ازت، بعد اون جوابتو بده. فکر کنم جوابتو رو میدونم. عشق برای هر آدمی یه جوره دیگه الان فکر کنم تو حرفامون هم همین شکل معلوم بود. میشه یه نسخه‌ای برای هر مدل آدم پیچی؟ نه. به خاطر همین دقیقاً من میگم تراپیست نمیتونه، چون پس اینایی که میرن پیش تراپیست برای دیتیل رفتاری و چیزایی که بین دو زوج اتفاق افتاده رو اون تراپیست هر چقدر تو توضیح بدی نمیتونی دقیقاً توضیح بدی که حسای بینتون اون تجربه نکرده. مال آدم‌ها برای بهتر شدن رابطه‌شون نمیتونن برن تراپیست. کی میتونه از نظر من بره پیش تراپیست و اتفاق مثبت براش پیش بیاد؟ کسی که بعد از این قضایا یا قبل از این قضایا وارد یه بحرانی شده. تو بحران میتونه تراپیست کمک کنه، ولی تو بهتر شدن رابطه نمیتونه کمک کنه. بحران برای بعد از جدایی، برای بعد از اتفاقی که افتاده، نه وقتی که اون دو تا آدم با هم دیگه مشکل دارن، به یه مشکلاتی خوردن تو زندگی و میرن پیش تراپیست که تراپیست کمکشون کنه. من اینو قبول ندارم. به نظر من نمیتونه اون کمکی و اون رابطه رو بتونه بهتر کنه. نظر شخصی منه. ولی من قبول ندارم. من میگم چیزی که خودت گفتی، تراپیست درس خونده و قطعا وقتی همون بخش از صحبت‌های شخص رو میشنوه، به نظر من درست ترین تراپی برای روابط اون تراپیه که هر دو طرف نشسته باشن، هر دو طرف صحبت کنن، حالا از احساسی که بینشون گذشته، از چیزایی که تجربه کردن و اون تراپیست بر اساس علمی که نسبت به رفتار شناسی، یعنی رفتار آدما خونده، متوجه میشه. مثلا رامین در مورد پارتنرش میگه فلان کارو کرده، شاید داره از چیزی که احساسی که تجربه کرده تو اون لحظه میگه، ولی اون تراپیست داره رفتار شناسی میکنه. یعنی حتی میتونه متوجه بشه که این درست نمیگه یا داره دروغ میگه. اصلا نه کاری به درست و دروغش ندارم، داره ریشه رفتار پارتنر رامین رو در میاره و همونطور که رامین صحبت میکنه داره ریشه رفتار تو رو در میاره. یعنی به اون ریشه به نظر من میرسه تراپیست. اصلا کاری به ظاهر قضیه نداره، چیزی که ویترینه نداره، داره میره تو عمق. نظر من اینه. من بخوام من یه سوالی بپرسم تا قبل الان از نظر تو یه زن و شوهری که مشکل برخوردن برن پیش تراپیست، مشکلشون حل میشه یا نمیشه رو ولش کن، به عشق برمیگردن یا بر نمیگردن؟ ممکنه برگردن. من از نظر من نمیتونم به عشق برگردن. اصلا اگر نفر سومی قرار بشه کمک کنه دو نفره که به عشق بتونن برگردن، اونا دیگه همیشه به یه نفر سومی احتیاج پیدا خواهند کرد حتی اگه برگردن. نظر منه. تو اگه به یه مشکلی خدای نکرده توی رابطه بخوری، با هیچ کسی مشورت نمی‌کنی؟ هیچ کسی نمیتونه کمکم کنه. نه ببین، ما خیلی از روابط رو دیدیم که بزرگترها پادر میونی کردن و همه چیز درست شده. نه چرا تو نسل ما زیاد دیده چنین چیزی رو؟ درست شد. ببین اون بزرگتره همون تراپیست الان. تو عمقشو داری میگی؟ نه تحمل کردن.
درست نشده. نه واقعا به نظر من دیدم آدمایی که درست شدن و خوشحالن از اینکه اون موقع تصمیم عجولانه نگرفتن. شاید تصمیم منطقی بگیرن، مثال بزرگتره حرف بزنه و اون آدم و اینا بگن آره داره منطقی میگه. گاهی وقتا آدم‌ها یه چیزی رو تو رابطه گم میکنن، میدونی چی میگم؟ بعدی شخص سوم باعث میشه دوباره پیداش میکنن. اتفاقا به نظر من اینطوری که همیشه اینجوری نیست که به عشق برنگردن، خیلی وقتا میتونن به عشق برگردن. من نظر شخصیمو بگم، بعدش تراپیستای عزیز میتونن از خودشون دفاع بکنن، کامنت بذارن. چون من شدیداً آدمیم که به علم اعتقاد دارم، یعنی میگم همیشه همه جا علم میتونه کمک بکنه توی ادامه راه بشر به صورت کلی. اگر یعنی میخوام دو تا فکتای شما رو با هم یکیش بکنم، زرنگی کردم آخر میگم، اگر اون دو نفر آدم به اون بلوغ رسیده باشن که واقعا خودشون رو بیان ارائه بدن به اون تراپیست، یعنی سانسور نکنه خودش رو، قضاوت الکی نکنه، برداشت الکی نداشته باشن، بیان صحبت بکنن با هم و چه بهتر که دوتایی در کنار هم باشن. که البته بعضیا میگن که مثلا تراپیست خودش نظر میده، میگه شما جدا بیا، شما جدا بیا، بعد با هم بیا. به نظر من فربود میتونه تراپیست نسخه درستی براشون بپیچه، چون الگوهای رابطه بسیاری رو خونده و دیده. اگر اون دو نفر سانسور نکنن خودشونو، اگه سانسور بکنن اصلا فایده ای نداره، اصلا فایده ای نداره، برای اینکه اون یه چیزی میگه، اون میره کار خودش میکنه، اونم کار خودش میکنه، بعد میگن نشد، ما موفق نشدیم. و شاید برسه به اونجایی که یارو داره تحمل میکنه، میگه خب بذار بگذره دیگه. ولی جهانبینی من اینه که تاثیر اونقدر نمیتونه بذاره. حالا anyway خیلی خوشحال میشیم که در مورد تمام حالا بحثایی که کردیم با هر کدومش که مخالف بودید یا موافق بودید، شما نظرتون رو بگید بهمون. حالا شاید تو اپیزودهای دیگه در مورد نظراتی که شما واسمون کامنت میکنید صحبت کنیم. من دوست دارم بدونم نظر بچه‌ها چیه. منم دوست دارم بدونم چقدر. بله خواهش می‌کنم. خیلی خوشحالیم که تو این اپیزود با ما همراه بودید. تشکر میکنم از پاول دولفین و رامین درویش که با کتابشون اینجا حضور داشتن. تشکر میکنم از خانم سارا فیض که همراهمون بود و خودم که با نظرات صائب و کوبنده تهاجمی و در کنارتون بودم. خیلی خوشحالم که قرار گپ بزنیم از این به بعد راجع به خیلی مسائل از زاویه دید خودمون، هر چیزی که خودمون تجربه کردیم تو اینجا صحبت کنیم، آگاهی خودمون، دانش خودمون. و طبیعتا این اپیزود اول ما سعی میکنیم که خودمون رو سانسور نکنیم و طبیعتا توی این مسیر خودمون هم به پختگی میرسیم و خوشحالیم که شما رو کنار خودمون داریم. منم به یه جنبندی بکنم، قطعا که اپیزود اول کم و کاستی داریم، همینجوری داریم صحبت میکنیم، ولی اساس کارمون همینجوری که فرباد گفت اصلا گپ و گفت خودمونیه، نه عالم به چیزی هستیم، نه مشاوره، نه نسخه میخوایم بپیچیم براتون. همتون ماشاءالله همه چی رو میدونید، نظرات خودمون رو در مورد اتفاقایی که برامون جالبه میایم هر هفته در موردش حرف میزنیم. خوشحال میشم که به حمایتمون بکنید. جمله‌های معروف یوتیوبی رو بگم. اگر که ساید افکت رو دوست داشتید، چنل من فرباد و رامین رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو روشن کنید که شما رو و لطف و مهربونیتون رو همیشه کنارمون داشته باشیم. آقا خداحافظی شو چیکار کنیم؟ خداحافظی میکنیم دیگه. سارا جون کاری نداریم؟ داریم یه گوجه بخریم. اومدنی یه گوجه میخریم. بچه ولی خیلی خوش گذشت، دوستتون داریم، مراقب خودتون باشید. مرسی.